کلافه نگاهی به زنی که گفته بود انداختم. زن قد بلندی بود که چادر مشکی به سر داشت و رو گرفته بود و به نظر نوزادی هم تو بغلش بود. کلاً آدم بدبینی بودم. واسه همین دوباره گفتم اگه میشه سوارش نکنید. من عجله دارم. همزمان با این حرفم مرد راننده شیشه رو پایین کشید و رو به زن گفت مسیرش به سمت کجاست که اگر مسیرش میخوره سوار شه. زن بدون حرف سری تکون داد و در عقب رو باز کرد. به اجبار کمی خودم رو عقب کشیدم تا زن کنارم بشینه. مرد راننده از آینه نگاهی به هم انداخت و گفت سری میرسونمت خواهر. نگران نباش. با حرص خیره شدم به خیابون. با خودم عهد کردم که رایش رو کمتر بدم تا اون باشه که سر خود مسافر سوار نکنه وقتی در بس گرفتن. حواسم اما به خیابون بود و سعی می‌کردم مسیر رو یاد بگیرم. سر یه دوراهی که مطمئن بودم باید ماشین به سمت راست بره، یهو دیدم راننده به سمت چپ پیچید. با تعجب گفتم مسیر رو اشتباه اومدید. باید میرفتید. حرفم تموم نشده بود که به سرعت پیچید توی فرعی خلوت. قلبم داشت از سینه بیرون میزد. همه چیز انگار توی یه لحظه اتفاق افتاد. تا به خودم اومدم و خواستم از ماشین پیاده بشم، دیدم دستگیره در ماشین خرابه و هیچ جوره نمیشه درو باز کرد. هرچی تقلا می‌کردم بیفایده بود. که یهو دیدم وارد یه جاده خاکی خلوت شدیم که تا چشم کار می‌کرد پرنده پر نمیزد. مشتی به صندلی ماشین راننده کوبیدم و فریاد زدم کجا آوردی منو؟ نگهدار وگرنه جیغ میزنم. اما اون انگار حرفامو نمیشنید. به سمت زن که تا اون لحظه اصلا حواسم بهش نبود برگشتم تا از اون کمک بخوام. اما با دیدن مرد لاغرندامی که چادر از سرش برداشته بود و با خنده کریهی نگاه میکرد وحشت کل وجودمو گرفت. نوزادی هم تو بغلش نبود. یه عروسک شبیه به نوزاد رو زیر چادرش مخفی کرده بود. تازه اونجا بود که فهمیدم چه خاکی بر سرم شده. سلام به روی ماه همه شما خوشقلبای خودم که مهربون ترینید. امیدوارم شب و روزتون هر کجای این کره خاکی هستید به خیر و خوشی بگذره. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. و امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت عاشقانه و پرفراز و نشیب هما رو واسه‌تون روایت کنم. قبل از اون ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال جدید به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. بریم بشنویم. چنگی به کیفم زدم و اول ضربه محکمی به صورت مردی که کنارم بود زدم، طوری که به خودش میپیچید و بعد افتادم به جون در ماشین. دستگیره رو میکشیدم و تقلا میکردم در باز بشه، اما نمیشد. مرد که خودش رو پیدا کرده بود چنگی به پشت مانتوم زد و از پشت منو گرفت که یهو لگد محکمی به در زدم و به طرز معجزه آسایی در ماشین باز شد و من خودم رو ازش انداختم بیرون. خاکی بودن جاده و سرعت کم ماشین که به خاطر جنگ و دعوای من و اون مرد اونقدر که باید بالا نبود باعث شد آسیب زیاد بدی نبینم. وقتی دیدم ماشین کمی جلوتر از من نگه داشت، بی توجه به دردی که تو کل تنم پیچیده بود، چنگی به کیفم زدم و با سرعت در جهت مخالف حرکت ماشین شروع کردم به دویدن. میخواستم بدوم بلکه به یه جایی برسم که 4 تا آدم باشه. صدای قدماشون از پشت به گوشم میرسید و باعث میشد سریعتر بدوم. تنها هنری که داشتم همین بود، دویدن. سرعتم تو دویدن به حدی زیاد بود که همیشه معلم ورزشم اصرار میکرد این رشته رو جدی دنبال کنم، اما من هر بار حرفش رو پشت گوش مینداختم. اما اضطراب و دلهره‌ای که داشتم و دردی که تو ساق پام پیچیده بود ناخودآگاه سرعتمو کم کرده بود. واسه لحظه‌ای به عقب برگشتم تا ببینم فاصله‌شون با هم چقدره و همون برگشتنم به عقب باعث شد کنترلم رو از دست بدم و با صورت زمین بخورم. از در ناله‌ای کردم و به سختی نشستم و عقب رفتم. دویدن دیگه فایده‌ای نداشت. هر دو به هم رسیده بودن و با اون صورتهای شیطانیشون بالای سرم ایستاده بودن. چنگی به کیفم زدم و با گریه گفتم چی کارم دارید؟ چی از جونم میخواید؟ مردی که کنارم نشسته بود و در قالب یک زن سوار شده بود خم شد و بازومو گرفت و مجبورم کرد بلند شم و با خنده‌ای وقیحانه گفت از جونت چیزی نمیخوایم. بعد خیره شد به هیکلم و با یه صدای ترسناک گفت از تنت اما شاید یه چیزایی بخوایم. گریم شدت گرفته بود. دعا میکردم تو اون جاده خاکی خلوت کسی پیدا بشه و نجاتم بده. گریه میکردم و التماس میکردم رهام کنن، اما هر دو انگار کر شده بودن. کیفمو همونجا رها کردن و 2 طرف بازومو گرفتن و منو کشون به سمت ماشین کشوندن. ولی عجب دختر هاری هستی. تا حالا نشده کسی بتونه از دست ما فرار کنه.
مرد راننده اینو گفت و زد زیر خنده. صدای خنده‌اش لرز به جونم مینداخت. من احمقو بگو که اعتماد کردم به قرآنی که روی داشبوردش بود و تسبیحی که به آینه‌ش آویزون کرده بود. اونقدر گریه کرده بودم که دیگه صدام در نمی اومد. گله کردم به خدا و تو دلم گفتم ازت رو برمیگردونم اگر دستمو نگیری. به خودت قسم اگر بلایی سرم بیارن دیگه اسمت رو هم نمیارم. 17 ساله منو تنها و بیکس تو این دنیا رها کردی. یه بار، فقط یه بار دستمو بگیر و نجات هم بده. اون نرسیده به در ماشین بودیم و فاتحه خودم و آبرومو خونده بودم که یهو صدای ماشینی به گوشم خورد. یه ماشین از دور داشت به همون نزدیک میشد. اون دو مرد به اجبار رهام کردن. راننده فحش زشتی نثارم کرد و ولایت پرتم کرد عقب و به سرعت سوار ماشینش شد. با همون حال بعدم سعی کردم پلاک ماشینش رو حفظ کنم. چند بار زیر لب پلاکش رو واسه خودم تکرار کردم و وقتی مطمئن شدم پلاک رو حفظ شدم خودم رو روی زمین انداختم و چشمامو بستم. به حدی ضعف داشتم و ترسیده بودم که حس می‌کردم فشارم به شدت پایینه و هر لحظه ممکنه از حال برم. باورم نمی‌شد از این مهلکه جون سالم به در برده باشم. باورم نمی‌شد خدا اینطور صدامو شنیده باشه. اما شنیده بود. کمی بعد صدای قدم‌هایی به گوشم رسید و پشتبندش صدای نگران مردی باعث شد چشم باز کنم. خوبید خانم؟ به سختی چشمامو باز کردم. زن و مرد جوانی بالای سرم بودن. دست به ساق پای دردناکم کشیدم و گفتم خوبم. این پلاک رو یادداشت می‌کنی تا یادم نرفته؟ مرد سری رفت از تو ماشینش قلم و کاغذی آورد و پلاکی که گفتم و یادداشت کرد. زن جوونم خم شد و کمکم کرد وایسم. جایتون زخمی نشده؟ میخواید بریم بیمارستان؟ سری تکون دادم و گفتم خوبم. خدا شما رو فرستاد. ممنون که منو نجات دادید. مرد سری به نشونه ناراحتی و تأسف تکون داد و زن جوان زیر لب خواهش میکنم میگفت. در ماشین رو باز کرد و زنی که حدس میزدم همسرش باشه کمکم کرد بشینم تو ماشینش. مرد جوونم رفت و کیفم رو که کلی از ماشین فاصله داشت برداشت و برام آورد و سمتم گرفت و گفت فکر کنم این واسه شماست. من مسیرم این سمت نبود. امروز اومده بودم تو این جاده خلوت تا رانندگی یاد خواهرم بدم. خواست خدا بود که این ساعت از صبح بیایم اینجا. شما اینجا چی کار میکردید؟ اون ماشینی که از کنارتون رفت چی کارتون داشت؟ دختر جوون اخ میکرد. وای محسن، مگه اینجا ادارته که داری این دختر رو سوال جواب میکنی؟ به جای این کارو کمک کن ببریمش بیمارستان. فکر میکنم ساق پاش بدجوری آسیب دیده. رنگم که به صورت نداره. خواستم مانعشون بشم. اما حریفشون نشدم. انگار اون مرد افسر اداره آگاهی بود. ماشینو که به حرکت در آورد گفت چیزی ازتون دزدیدن خانم؟ نه، قصد دیگه ای داشتن که خدا رو شکر با اومدن شما به هدفشون نرسیدن. زن جوون به سمتم برگشت. من اسمم کیمیاست. اینم داداشم محسنه. محسن صدفانه اداره آگاهیه. نگران نباش. حالا که پلاک ماشینشون رو داری میتونی ازشون شکایت کنی. ما هم شاهد بودیم که داشتن تو رو به زور سوار ماشین میکردن. الان میریم بیمارستان تا دکتر ببینتت. بعدش زنگ بزن خانوادت بیان دنبالت. سرم رو به شیشه ماشین تکیه دادم و با غصه گفتم من خانواده‌ای ندارم. دختر جوون که حالا فهمیده بودم اسمش کیمیاست با تعجب گفت یعنی چی؟ آهی کشیدم. پدرم وقتی 5 ساله بودم سکته کرد و فوت شد. تو تمام این سالها فکر می‌کردم مادرم بعد از تولدم فوت شده. اما چند وقتی هست که فهمیدم مادرم حداقل تا 8 سال قبل زنده بوده. از شهر خودمون اومدم اینجا دنبال رد و نشونی از مادرم. خانواده پدریم چشم دیدنمو ندارن و از خانواده مادریم هیچی نمیدونم. با شنیدن حرفم هر دو چند دقیقه سکوت کردن و بعد مرد جوون پرسید نشونی ازشون دارید؟ نه. یه آلبوم عکس، یه عقدنامه و یه آدرس. از طریق همینا به همسایه و دوست قدیمی مادرم رسیدم. امروز داشتم میرفتم خانه سالمندان دیدن دوست مادرم که این اتفاق افتاد. از اون جایی که اون مرد صدفان بود تو دلم امید داشتم که شاید بتونه کمکم کنه. واسه همین تمام زندگیمو واسهشون تعریف کرده بودم. در غیر این صورت امکان نداشت لام تا کام حرفی بزنم. ماشین جلوی بیمارستانی نگه داشت. درد داشتم، اما دردم اونقدر زیاد نبود که نتونم تحملش کنم. بیشتر ترسیده بودم و ضعف داشتم. کمی هم ساق پام کبود شده بود. اما با اصرارای خواهر اون مرد رفتیم بیمارستان. برام سرم تقویتی زدن و پزشکم مچ پامو بررسی کرد و با گفتن اینکه فقط ضربه دیده و باید چند روزی مراقبش باشم خیالمو راحت کرد که نیازی به گشت نداره. نزدیکای ظهر بود و دیگه رفتنم به آسایشگاه فایده‌ای نداشت.
از طرفی نمیتونستم برگردم مسافرخونه، چون آقا حشمت چندین و چند بار تاکید کرده بود قبل از ساعت 6 بر نگردم. میگفت شاگردم آدم درستی نیست و دوست ندارم در غیاب من بیای. منم اونقدر خسته بودم که دلو به دریا زدم و در برابر اصرارای محسن و کیمیا برای رسوندنم به خونه آدرس مسافرخونه رو بهش دادم و ازشون خواهش کردم منو برسونن اونجا. جلوی در مسافرخونه که رسیدیم کیمیا به سمتم برگشت. میخوای امشب و بیای خونه ما؟ اینجوری خیال ما هم راحت تره. درد پات که بهتر شد برو دنبال مادرت. لبخندی زدم و گفتم نه، من امروز خیلی مزاحم شما شدم. واقعا نمیدونم این لطفتون رو چطور جبران کنم. ازشون خداحافظی کردم و با پاکت خوراکی که به زور برام خریده بودن به سمت مسافرخونه رفتم. واقعا شرمنده‌شون بودم. نه پول بیمارستان رو ازم گرفتن، نه هزینه دارو و خوراکیامو. شماره خونه‌شون رو هم بهم دادن تا اگر مشکلی برام پیش اومد بهشون خبر بدم. شاید تنها اتفاق خوب اون سفر آشنا شدن من با اون خواهر و برادر بود. آقا محسن هم قول داده بود پیگیر صاحب اون پلاک باشه. با احتیاط وارد مسافرخونه شدم. کلید اتاق دست خودم بود و میخواستم دور از چشم شاگرد آقا حشمت به سمت اتاقا برم. مرد جوونی پشت میز نشسته بود و داشت با زنی سر کرایه چونه میزد. آهسته از کنارشون رد شدم و خواستم وارد راهروی اتاقا بشم که مرد صدام زد. هی خانم، کجا سرتو انداختی پایین؟ داری میری واسه خودت؟ به اجبار به سمتش برگشتم. من اینجا اتاق دارم. مرد جوان زن و دست به سر کرد و با عجله به سمتم اومد. نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت اتاق داری؟ چطور اتاق داری اما من تا حالا ندیدمت؟ لب گزیدم و گفتم صبح زود میرم، شب دیر وقت میام. هر وقت میام آقا حشمت اینجاست. مرد سری تکون داد. با کی اینجایی؟ سری گفتم با پدرم. بیمارستان بستریه. صبح تا شب میرم پیشش. منتها نه که بخش مردونه است. شبا نمیتونم پیشش بمونم. میام اینجا. با شک و تردید نگام کرد. احساس بدی داشتم بابت نگاه خیرش. انگار که به حرفم شک کرده باشه که گفت بابا تو کدوم بیمارستانه؟ اگر اون روز نرفته بودم بیمارستان قطعا نمیتونستم جواب سوالشو بدم. اما اون روز موقع ورود به بیمارستان اسم اونو خونده بودم و واسه همین سری اسم بیمارستان آوردم و گفتم مشکل کلیه داره. یه کلیه‌شو از دست داده، کلیه دومش هم کارایشو داره از دست میده. هر کسی غیر از این مرد جلو میستاده بود. حتی ذره‌ای به خودم زحمت نمیدادم تا براش داستان سرهم کنم. اما اگر نمیتونستم این مرد رو قانع کنم باید قید جای خواب امنم رو میزدم و آواره یه کوچه خیابون میشدم. مرد که به نظر میومد قانع شده سری تکون داد و اشاره کرد تا برم. سری وارد اتاق شدم و در رو بستم و نفس راحتی کشیدم. شهر این یکی هم فعلا از سرم کم شده بود. مسکنی که دکتر بهم داده بود و خوردم و واسه رفع گرسنگی از خوراکیایی که واسم خریده بودن خوردم. نمیدونم کی خوابم برده بود. اما چشم که باز کردم ساعت از 8 شب گذشته بود و به شدت گرسنه بودم. از اتاقم بیرون رفتم و به سمت ساندویچی که همون نزدیکیا بود رفتم و بعد از خوردن شام برگشتم مسافرخونه. اعصابم خورد بود. به خاطر بی‌احتیاطی و عجله بیخود همچین بلایی سرم اومده بود و یه روز کامل رو از دست داده بودم. تا صبح نتونستم درست بخوابم. دلم میخواست زودتر صبح بشه و برم سراغ آرمین خانم. فردای اون روز صبح از مسافرخونه بیرون زدم و راهی خانه سالمندان شدم. این بار آژانس مطمئنی گرفتم و با خیال راحت رفتم سر وقت آرمین خانم. مثل پری روز توی حیاط نشسته بود زیر آفتاب و چشماش آروم روی هم گذاشته بود. از دور که دیدمش لبخندی روی لبم نشست. حس نزدیکی خاصی به این زن می‌کردم. انگار که سال‌هاست میشناسمش. کنارش نشستم و دست گل روزی که براش گرفته بودم رو به دستش دادم و در جواب سوالش که میگفت چرا دیروز نیومدی؟ گفتم ببخشید مشکلی واسم پیش اومده بود. شما خوبید؟ آهی کشید. دیشب خواب مادرتو دیدم. آشفته احوال بود. شک ندارم هانیه زنده است و به خیال این که تو مردی سراغت نیومده. با غصه گفتم بعد از رفتنشون از خونه شما چی شد؟ هانیه حالش خیلی بد بود. نمیتونست به تو شیر بده. کل روز به خاطر خوردن آرام بخشای قوی خواب بود. هیچ وقت نفهمیدم تو اون مدتی که نبود کجا بود؟ چی به سرش اومده بود که اونقدر رنجور شده بود؟ فقط فهمیده بودم که تو رو خودش به دنیا آورده. اینا رو هم نصف نیمه از زبون مجید شنیده بودم. وگرنه هانیه جونی واسه حرف زدن نداشت. به شدت افسرده شده بود و ساعتهای متمادی فقط گریه میکرد.
از اینکه در کنار مجید بود بیزار بود. مدام میگفت من نارو زدم، هم به سلمان هم به مجید. میگفت وقتی جنازه سلمان رو ندیده بودم نباید به عقد مجید در می اومدم. مدت عقد موقتشون تموم شده بود. هانیه راضی به تمدید نمیشد. مجیدم از سر غیرت یا حسادت بود نمیتونست دست بکشه از هانیه و اونو دو دستی تقدیم مرد دیگه‌ای بکنه. مخصوصاً که عقیده داشت اون مرد فاسق معشوقشه. این وسط اما بیشترین ضربه رو سلمان میخورد. دست زوری نداشت. تک پسر یه خانواده ثروتمند بود و تو غم از دست دادن زنش قید مال و اموال پدری رو زده بود و مدام تو شهر غریب تو کوچه و محله پرسه میزد. پر میزد واسه یه لحظه دیدن هانیه‌ای که خیال میکرد سلمان با فهمیدن حقیقت زندگیش بره و دیگه پشت سرش رو هم نگاه نکنه. اما سلمان عاشق بود. به معنای واقعی کلمه عاشق بود. عشقی که من جز پیش سلمان پیش هیچ کسی تو تمام عمرم ندیدم. اصلا تو عمرم مردی شبیه به اون رو ندیده بودم. جوری از هانیه حرف میزد انگار اون رو میپرستید. چشم بسته بود رو محرمیت موقت هانیه و مجید و در تلاش بود هانیه رو با خودش برگردونه اهواز. مجید اما برای دختری که قبول نداشت دختر خودشه به اسم خودش شناسنامه گرفته بود تا بتونه هانیه رو پیش خودش نگه داره و راضیش کنه به تمدید. میدونست هانیه با وجود تمام افسردگی که داره و حال بدی که گریبانش رو گرفته اما اون بچه رو دوست داره. حتی به بهونه از دست دادن سلمان هم راضی نمیشه از دخترش بگذره. تو رو کرده بود اهرم فشار تا هانیه رو پیش خودش نگه داره. اما هانیه نتونست عذابای مجید رو تحمل کنه. قید مادر بودن و زد و واسه نجات خودش از زندگی مجید بیرون رفت. هانیه شبونه تو رو رها کرد و با سلمان از اونجا رفت به امید اینکه مجید نتونه از پس بزرگ کردن تو بر بیاد و به خاطر حفظ زندگیش و زن اولش تو رو به هانیه برگردونه. بعد از فرارشم به عقد سلمان در اومد تا مجید نتونه ادعایی داشته باشه. مجید که متوجه فرار هانیه شد وسایل خونه رو مفت به یه سمسار فروخت و شبونه از اینجا رفت. هانیه فکر میکرد مجید میمونه. فکر میکرد دست تنها نمیتونه از تو نگهداری کنه. مطمئن بود تو رو هرگز نمیبره پیش زن اولش. مجیدم آدرس محل زندگی هانیه رو داشت اما ترجیح داد بره. رفت و بعدش دیگه هیچ کسی ازش خبری نداشت. تا مدتی هانیه و سلمان به امید دیدن تو می اومدن تو محله. اما بعد از چند ماه دیگه از اونا هم خبری نشد. تو اون رفت و آمد و می دیدم که چطور هانیه داغون شده. عذاب وجدان رها کردن تو لحظه ای رهاش نمی کرد. سلمانم نمیتونست آرومش کنه. گویا بعد از چند ماه پدر چند تا عکس واسه هانیه میفرسته و بهش میگه تو بر اثر بیماری فوت شدی. بعد اون هانیه قید پیدا کردن تو زد و واسه همیشه از شیراز رفت. چند سال قبل که دیدمش بهم گفت 2 سال بابت فوت دخترش افسردگی شدید داشته و حتی تو آسایشگاه بستری شده. بعد 2 سال کم کم تونسته خودش رو جمع جور کنه و به زندگی با سلمان برگرده. مطمئن بودم غیرتش دیگه قبول نمیکنه زنی که با یه مرد دیگه فرار کرده رو بگیره. واسه همین دنبالش نرفت. با تعجب گفتم ولی پدرم فکر میکرده هانیه فوت شده. همون سالای اول. اینجوری که شما میگی زمانی که هانیه به دیدن شما اومده پدر من فوت شده بوده. کی خبر فوتش رو به پدرم داده بوده؟ کی از همچین ماجرایی نفی برده؟ مگه پدرم دست از سر هانیه بر نداشته بود؟ پس چرا بهش گفتن هانیه فوت شده؟ آرمین خانوم مکسی کرد و گفت نمیدونم. من هرچی میدونستم و بهت گفتم دخترم. هانیه جز سلمان کسی رو نداشت. سلمانم اونقدر عاشقش بود که اگه میدونست راهی هست تا هانیه به دخترش برسه مطمئنم که قطعاً واسه رسیدنش به تو هر کاری میکرد. سکوت کردم و بعد از کمی فکر کردن گفتم نمیفهمم. واقعاً نمیفهمم چرا خبر فوت مادرم رو به پدرم دادن. مگه نمیگید مجید با وجود داشتن آدرس دست برداشته بود از سر هانیه؟ مگه نرفته بود دنبال زندگیش؟ پس چرا به پدرم گفته بودن هانیه 1 سال بعد از تولد من فوت شده؟ جواب این سوالا رو فقط هانیه میدونه دخترم. من شک ندارم مادرت زنده است. نمیدونم کجاست. اما قطعا زنده است و خبری از تو نداره که دنبالت نگشته. این که دیگه چرا به منم سر نزده نمیدونم. شاید گرفتار زندگی شده. گفتم به نظرتون چطور میتونم پیداش کنم؟ نشونی از اقوام سلمان ندارید؟ نمیدونید اون 2 سال تو چه آسایشگاهی بستری بوده؟ به شما چیزی نگفته؟ آرمین خانوم نگاهی به هم کرد و انگار چیزی یادش اومده باشه گفت چرا؟ یادم زمانی که هانیه با سلمان رفته بود یه آدرس من داده بود تا اگر مجید برگشت و پشیمون بود و خواست بچه رو بهش بده اونو به مجید بدم. هرچند مجید خودش آدرس چند تا از اقوام دور هانیه رو داشت و میتونست به راحتی پیداش کنه.
اون آدرس تا مدت‌ها دستم بود. وقتی خونمو فروختم و اومدم اینجا، نمیدونم اون تیکه کاغذ کجا گم و گور شد. اما یادمه اسم یه محله روی اون کاغذ بود. یه اسم خیلی جالبم داشت. آرمین خانم کمی فکر کرد و بعد از زمزمه کردن چند تا اسم بالاخره اسم یه محله رو آورد و گفت اسم محله‌شون این بود، اما آدرس دقیق ندارم. ولی خب شک ندارم اسم محله همین بود. با غصه گفتم من همینجا رو هم با 1000 جور دردسر اومدم. تازه آدرس دقیق داشتم و باز کلی مشکلات واسم پیش اومد. الان نمیدونم چطوری برم اهواز. آدرس درستی هم که ازشون ندارم. والا چی بگم دخترم؟ کاش توانی داشتم تا همراهیت کنم. اما میبینی که به سختی از پس کارهای شخصی خودم برمیام. تنهایی و بی کسی خیلی زود منو فرسوده و از کار افتاده کرد. تو هم برگرد پیش خانواده مجید. قطعاً حالا که میدونی مادرت زنده است یکی پیدا میشه که بهت کمک کنه. هرگز بیگدار به آب نزن دخترم. جامعه پر از گرگه. تو هم دختر قشنگی هستی. خیلی شبیه به مادرتی. خدای نکرده کسی چشم طمع بهت میدوزه و ممکنه توی یه لحظه زندگیت رو نابود کنه. حرفای آرمین خانومو قبول داشتم. اتفاقی که روز قواسم افتاده بود حسابی منو ترسونده بود. واقعاً معجزه بود که از اون مخمسه نجات پیدا کرده بودم. هنوزم باورم نمیشد نجات پیدا کردم. از طرفی نمیتونستم تا ابد تو مسافر خونه بمونم. تا همونجاشم خیلی شانس آورده بودم. آرمین خانم که منو تو فکر دید گفت اگر اشتباه نکنم صاحب اون خونه‌ای که هانیه و مجید توش زندگی میکردن مجیدو میشناخت. انگار پسرش تو همون مدت کمی که مجید جبهه بود هم رسمش بوده. یه بار از هانیه شنیده بودم که وقتی خونه رو اجاره کردن و مجید فامیل صاحب خونه رو شنیده فهمیده هم رسمشه که اتفاقا شهیدم شده بود پسر این مرده. دقیق خاطرم نیست ولی فکر کنم هانیه همچین چیزی برام تعریف کرده بود. با غصه گفتم صاحب اون خونه فوت شده چند سال قبل. خونه هم به دخترش و دامادش رسیده. روز اول رفتم اونجا اما چیزی دستگیرم نشد. آرمین خانم اصرار داشت برم سراغ اون خانواده. میگفت شاید زن اون مرد زنده باشه و خبری داشته باشه از هانیه. میگفت هانیه شاید آدرسشو به اونا هم داده باشه. به هر حال اون جز من و اون خانواده کسی رو تو این شهر نداشته. واسه همین شاید واسه محکم کاری آدرس دقیقش رو به اون خانواده هم داده باشه. کمی فکر کردم. هرچند از اون مردی که اونجا زندگی میکرد میترسیدم. اما حالا که تا اینجا پیش رفته بودم نمیتونستم قید پیدا کردن آدرس مادرم رو بزنم و برگردم شهرمون. واسه همین گفتم میرم بهشون سر میزنم. قبل از اینکه برگردم باز میام دیدنتون. از چشمای آرمین خانم تر کرد و با بغض گفت به عیسی مسیح مادرتو پیدا میکنی. دلم روشن دخترم. وقتی بعد از 17 سال این همه نشونی جلوی راهت قرار گرفته یعنی خدا میخواد تو رو به مادرت برسونه. امیدوارم هانیه هر جا که هست سالم و سلامت باشه. تا هر وقت شیراز بودی به هم سر بزن. من شرمنده ای تو هم که نتونستم میزبان خوبی برات باشم. اما هر وقت هر جا به مشکل خوردی بدون تا جایی که در توانم باشه از کمک بهت دریغ نمی‌کنم. بعد دست کرد و از توی یقش یکی سر رو بیرون کشید و مقداری پول ازش در آورد و گفت من که نتونستم کمکی بهت کنم ولی میدونم با وجود تعریفایی که از خانواده پدریت کردی ممکنه در آینده با مشکل مالی مواجه بشی. اینو پیش خودت نگه دار. نمیخوام دلنگرونت باشم. اش نشست روی گونه‌ام. یه زن غریبه چقدر به من محبت داشت. میخواستم دستشو پس بزنم که اخماش رفت و هم ازت ناراحت میشم. دختر هانیه دختر منه. من خودم واسه اولین بار لباس تنت کردم و با شیشه شیری که از خونه یه همسایه گرفته بودم به دهنت چیر گذاشتم. آخ که چقدر آرزو داشتم دختری داشته باشم. اما خدا این خواسته رو برام زیاد دونست و هیچ وقت نتونستم طعم مادر شدن رو بچشم. وقتی شنیدم فوت شدی خیلی ناراحت شدم. چند شب نتونستم بخوابم. خدا رو شکر زندگی و سلامت. برو دخترم. برو مادرتو پیدا کن. هر وقت پیداش کردی حتما به دیدنم بیاید. مراقب خودت هم باش. هرگز تنها نرو اهواز. بهم قول بده. دلنگرونی مادرانش خیلی واسم شیرین بود. بوسه‌ای به دستش زدم و با محبت بغلش کردم. حتما به دیدنتون میام. شماره اینجا رو هم گرفتم. هر خبری به دستم رسید بهتون خبر میدم. بعد از کلی سفارش که بهم کرد بالاخره باهاش خداحافظی کردم و از اونجا بیرون زدم. دلم میخواست برم به اون خونه قدیمی سر بزنم. حتی دلم میخواست برم داخلش رو ببینم مادر و پدرم تو چه خونه‌ای زندگی میکردن. با خودم گفتم اون مرد تا وقتی زنش باشه جرئت نمیکنه نگاه بدی بهم بندازه. واسه همین بعد از کلی سبک سنگین کردن دلو به دریا زدم و آژانسی گرفتم و آدرس اون محله رو دادم. سر خیابون از ماشین پیاده شدم.
ناهارمو خوردم و بعد از کمی قدم زدن آروم آروم به سمت اون خونه رفتم. جلوی درش که رسیدم نفس عمیقی کشیدم و آهسته به در ضربه‌ای زدم. کمی بعد همون مرد در رو باز کرد. با دیدنم نیشش تا بناگوش باز شد و در حالی که با کف دست بینیشو میخارون سرخوش گفت: به به، از این ورا زنبور کوچولو. چی شد؟ ننتو پیدا کردی؟ به سختی آب دهنمو قورت دادم و گفتم: من با خانومتون کار دارم. اخماش یهو رفت و هم: با منیش چی کار داری نفله؟ یه آدرس ازش میخواستم. میشه صداش کنید بیاد دم در؟ شونه‌ای بالا انداخت. منیش تمرگیده پای بساط. برم صداش کنم گن میزنه به هیکلم. منم اعصاب ندارم. جوری میزنمش که این سگ صدا بده. کارش داری بیا تو. بعدم در رو باز گذاشت و رفت داخل. با احتیاط سرکی به داخل کشیدم. یه حیاط نقلی بود و یه ساختمون انتهای بخش جنوبی حیاط. باغچه خشک وسط حیاط بود و تخت فرسوده چوبی که روش گلیم کهنه انداخته بودن گوشه اونوری حیاط بود. نگاهی به اطراف انداختم. سر ظهر بود و پرنده پر نمیزد تو کوچه. با احتیاط قدمی به داخل برداشتم. در حیاط رو باز گذاشتم و خواستم پشت سر جعفر، همون مرد صاحب خونه، به سمت ساختمون برم که صدای فریادش بلند شد: ببند در اون خراب شده رو. میخوای با این بو و برنگی که این سگ پدر رو انداخته پلیس رو بندازی به جونم؟ با احتیاط برگشتم و در رو روی هم گذاشتم و بعد به سمت ساختمون رفتم. در چوبی رنگ رو رفته ای رو باز کردم و سعی کردم برم به 17 سال قبل، به همون چند روزی که توی این خونه زندگی میکردم. در رو که باز کردم تازه فهمیدم عکسای هانی و پدرم توی این خونه گرفته شده. قابی دور دیوار روبروی در بود و اکثر عکسای پدر و مادرم روی مبل تک نفره‌ای پشت به همون دیوار گرفته شده بود. واسه لحظه‌ای فراموش کردم واسه چی وارد اون خونه شدم. به دقت به اطراف نگاه کردم. کمد زوار در رفته یه چوبی گوشه سالن بود. همون کمدی که تو عکسا بود. حس غریبی داشتم. انگار اون خونه یه درب و داغون بوی مادرمو میداد. با بغض نگاهی به اطراف انداختم. 2 تا در سبز رنگ روبروم بود. با خودم گفتم یعنی کدوم اتاق مال پدر و مادرم بوده. کاش راهی بود تا زودتر به هانیه میرسیدم. این بیخبری، این همه راز سر به مهر داشت منو دیوونه میکرد. گلویی صاف کردم و گفتم: ببخشید، منیش خانم نیستن؟ صدای جعفر از جایی که حدس میزدم آشپزخونه باشه به گوشم رسید. چرا؟ بیا اینجاست خبرش. خماره. بعد جور رفته تو آسمونا. الان اسم خودشم ازش بپرسی پرت و پلا تحویلت میده. به سمت صدا رفتم. وارد آشپزخونه کثیف و دود گرفته ای شدم. منیشه گوشه ای نشسته بود و با چشمای نیمه باز و لبخندی که به لب داشت مشخص بود تو حال هوای دیگه ای سیر میکنه. با احتیاط جلو رفتم و سلام کردم. با چشمای نیمه بازش نگاهی به هم انداخت و زد زیر خنده: جعفر بیا، همون دختره اومده که بهش میگفتی زنبور. دنبال ننت میگردی؟ سری تکون دادم و آهسته گفتم: آدرس خونه مادرتون رو میخوام. یهو براق شد تو صورتم و با غیظ گفت: آدرس ننه منو میخوای چیکار؟ چیه؟ نکنه میخوای بگی بچه ننه منی؟ بعدم با دست اشاره‌ای بهم کرد: گم شو برو بیرون. حالمو خراب کردی با اون چشمای این وزقت. گم شو بیرون. های جعفر، تن لشه اینو بنداز بیرون. به اجبار از جا بلند شدم و از آشپزخونه بیرون زدم. این زن و شوهر هر دو دیوانه بودن انگار. جعفر همونطور که پاهاشو روی زمین میکشید پشت سرم را افتاد و سرخوش گفت: قناری، تو که آدرس ننه زنم رو میخواستی چرا از خودم نپرسیدی؟ به سمتش برگشتم و سعی کردم با حرفم خامش کنم: آقا جعفر، شما چه برادر من، خدا از بزرگی کمتون نکنه. به خدا اگر کارم گیر نبود مزاحم شما و خانمتون نمیشدم. تو رو خدا این لطفو در حقم بکنید. به خدا تا عمر دارم دعاتون میکنم. آدرس خونه پدر خانمتون رو بهم بدید. شاید اونا نشونی از مادرم داشته باشن. دماغشو بالا کشید و با دقت نگاهی به سر تا پام انداخت. از نگاهش چندشم شد. کمی رو سریمو جلو کشیدم و گفتم: آدرس رو بهم میدید؟ مکسی کرد و گفت: اگه دختر خوبی باشی چرا که نه. بعد دست دراز کرد تا دستمو بگیره که ناخودآگاه خودمو عقب کشیدم. عقب کشیدنم اما انگار جری ترش کرد که دست انداخت و بازومو گرفت. مگه آدرس نمیخوای؟ با ترسری به نشونه مثبت تکون دادم. نیشخنده کریهی زد و گفت: راضیم کن، راضیت میکنم قناری. دستمو پس کشیدم و با خشم هلش دادم عقب. درست لاغر اندام بودم، اما صدق سر خانم جون و بالا و پایین کردنش زورم بد نبود. جعفرم که جونی نداشت. با همون هل من چند قدمی عقب رفت و محکم زمین خورد و دادش رفت و آسمون. زنی که یه هر جایی. کمرم شکست.
اینو گفت و دستشو به زمین گرفت تا از جا بلند شه. از حرصم لگدی به پهلوش زدم و تا به خودش بیاد با عجله به سمت در حیاط دویدم. صدای فریاد و ناسزاش به گوشم میرسید. تمام بدنم عین بید میلرزید و از شدت ترس و عصبانیت داشتم بالا می آوردم. در حیاطو که بستم تازه خیالم راحت شد که جا ممنه و نیازی نیست که دیگه بترسم. همونطور که نفس میزدم نالیدم: 2 بار جستی هما خانم، خدا سومیشو به خیر کنه. با حالی خراب برگشتم سر خیابون. گیج و منگ بودم و نمیدونستم چی کار کنم و کجا برم. به امید اینکه صاحب املاکی آدرسی از صاحب خونه داشته باشه به سمت املاکی رفتم. اما صاحب املاکی میگفت سالها قبل حسین آقا سمت یکی از محله‌های بالای شیراز میشسته. اما ظاهراً اونجا رو فروخته بود و رفته بود جای دیگه و املاکی دیگه خبری از آدرس جدیدش نداشت و اینطور شد که من ناامید دست خالی از املاکی بیرون زدم. جواد آقا صاحب املاکی به هم اطمینان داده بود که کسی از اهل محل آدرس حسین آقا رو نداره. حتی ازش خواستم از عموشم بپرسه. اونم پسرشو فرستاد تو پارک و مطمئنم کرد که حتی آقا صادقم آدرسی ازشون نداره. دست از پا دراستم برگشتم سمت مسافرخونه. وارد که شدم چشمم به آقا حشمت افتاد. با اخمای در هم پشت میزش نشسته بود و ساک منم کنارش روی میز بود. با نگرانی جلو رفتم. چشمش که به من افتاد اخمش بیشتر شد و گفت: بیا دختر جون، واسه ما دردسر درست کردی. آمار اینجا رو دادن که به یه دختر مجرد و تنها اتاق دادم. از اماکن اومدن سر وقتم. تهدیدم کردم به پلو. بیا ساکتو بردار، تو رو به خیر و ما رو به سلامت. خواستم حرفی بزنم که مانعم شد. هیچی نگو دختر جون. به اندازه کافی منو تو دردسر انداختی. منم از این راه نون زن و 4 تا بچه‌مو میدم. نمیتونم به خاطر یه غریبه نون خانواده‌مو ببرم که. والا تا اینجاشم کاری که من برات کردم و هیچ کسی نمیکرد. اینو مطمئنم. با غصه ازش تشکر کردم و مقداری پول روی میزش گذاشتم و گفتم: ببخشید باعث درد سرتون شده. خیلی لطف کردید به من. هیچ وقت محبت شما رو فراموش نمی‌کنم. مساکمو برداشتم و با قدم‌های سست به سمت در خروج رفتم. لحظه آخرم و آقا حشمت صدام زد: برگرد خونه دختر جون. واسه دختری تو سن و سال تو هیچ جا به اندازه خونه خودت امن نیست. سری تکون دادم و در حالی که بغض گلومو میفشرد بیرون زدم. نمیدونستم کجا برم. بمونم و بیشتر دنبال آدرس حسین آقا بگردم یا برگردم شهر خودمون و با کمک عمو محمود سعی کنم مادرمو پیدا کنم. جایی واسه موندن نداشتم و جرأت موندن تو خیابون و پارک رو هم نداشتم. واسه همین ماشینی گرفتم و آدرس ترمینالو بهش دادم. انگار همه چیز دست به دست هم داده بود تا برگردم به خونه خانجون. بلیطی گرفتم و بعد از نیم ساعت معطلی سوار اتوبوس شدم. از شانسم کنار دختر جوونی جا گیرم اومده بود. از خستگی خیلی زود خوابم برد. راننده اتوبوس اونقدر تند میرفت که تا رسیدم به شهرمون بالای 10 بار از خواب بیدار شدم و دوباره خوابیدم. در نهایت ساعت حوالی 4 صبح بود که رسیدم. انگار به خونه برگشته بودم. احساس امنیت و آرامش می‌کردم تو اون شهر. از همونجا ماشینی گرفتم و آدرس خونه خانم جونو دادم. اون موقع از روز جایی رو غیر از اونجا نداشتم. جلوی در خونه از ماشین پیاده شدم و خدا رو شکر کردم که کلید همراهم بود. آهسته در رو باز کردم و وارد حیاط شدم. به سمت در ورودی ساختمون که رفتم، با دیدن قفل بزرگی که روی در بود، دلهره افتاد به جونم. خانم جون محال بود جایی غیر از خونه خودش بمونه. وقتی از بیرون قفلی به اون بزرگی زده بودن، یعنی کسی داخل نبود. ساعت تازه 5 صبح شده بود و نمیتونستم برم خونه عمو محمود. به اجبار لباسامو از تو ساک در آوردم و روی زمین پهن کردم و همونجا دراز کشیدم. خوابم اما نمیبرد. فکر این که چی به سر خانم جون اومده لحظه‌ای راحتم نمیذاشت. درسته اون از من بیزار بود، اما من خیلی خوب میدونستم جز خونه خانم جون جایی واسه موندن ندارم. مخصوصا که پدرم قبل از پدرش فوت شده بود و علنا ارثی از پدر بهش نمیرسید و خودشم دار و ندارش رو قبل از مرگ به نام سارا زنش کرده بود و من هیچ دارایی نداشتم که بتونم باهاش زندگی کنم. تا ساعت 8 صبح 1000 بار دست به دست شدم. تمام بدنم کوفته شده بود و چون تو اون چند روز نتونسته بودم حمام برم، حالم داشت از خودم به هم میخورد. صبح که شد اول رفتم تو توالت گوشه حیاط و همونجا با همون صابونی که بود سر و صورت و بدنم رو شستم و خودم رو تمیز کردم و یکی از لباسام که تو اون چند روز نپوشیده بودم و تمیز بود و پوشیدم و موهای خیسم رو بالا بستم و از خونه بیرون زدم. واسه رفتم به خونه عمو باید میرفتم سمت آژانس تا از اونجا ماشین بگیرم. نزدیکاش بودم که صدای قدمایی از پشت سر به گوشم رسید و پشت بندش صدای متعجب جمیل رو شنیدم. هما.
برگشتی؟ حسی قوی به هم میگفت این مرد بی‌دلیل سد راه من نشده. حس شیشم هم هیچ وقت به هم دروغ نمیگفت. به سمتش برگشتم و گفتم انتظار داشتی بر نگردم؟ دستی تو موهای پرپشتش فرو برد و گفت تو همچنان شمشیر رو از رو بستی دختر. تو منو قال گذاشتی. جای اینکه من شاکی باشم تو شاکی هستی؟ تو رو خدا کار دنیا رو ببین. اخ می‌کردم و دست به سینه گفتم مثلا چی کارمی؟ اصلا کی ازت خواسته دنبال من راه بیفتی؟ تو به گذشته من چه ربطی داری؟ هر کی هستی اینو بدون، من همه چیزو میدونم. میدونم هانیه زنده است. میدونم تو اهواز با شوهرش داره زندگی میکنه. میدونم بهش گفتن من مردم که هیچ وقت دنبالم نگرده. حتی آدرس محل زندگیش تو اهواز رو هم دارم. زل زد تو چشمامو با خنده‌ای که روی لباش نقش بسته بود گفت به خدا که اگر یک کلمه از حرفاتو بفهمم. دختر تو قابلیت پلیس شدنو داری یا؟ بابا من یه آدم سادم. یه جوون که فقط از تو خوشش اومده. اون روزم دیدم حال روز خوبی نداری. گفتم باهات بیام هواتو داشته باشم که سرمو کوبیدی به طاق. یه روزم ترمینال موندم بلکه پشیمونشی برگردی. خبری ازت نشد منم برگشتم. کلافه سر تکون دادم. من فعلا نه وقت این کارا رو دارم نه حوصله‌شو. فعلا کار مهمتری دارم که باید انجامش بدم. پس لطف کن صد راهم نشو. هیچ جلوم سبز نشو. اینقدرم وقت منو نگیر چون به جای اینکه منو به خودت علاقه‌مند کنی بدتر داری منو از خودت بیزار میکنی. اینو گفتم و سری رفتم یه ماشین گرفتم و جلوی چشمای متحیر جمیل سوار ماشین شدم و به سمت خونه عمو محمود رفتم. هرچند دلم میخواست که تو این مسیر سخت یکی کنارم باشه، یکی پشتیبانم باشه، اما اون یه نفر جمیل نبود. من حتی ذره‌ای به این مرد اعتماد نداشتم، به مردی که اصلاً معلوم نبود از کجا اومده بود و واسه چی اینقدر پیگیر من بود. زنگ در خونه عمو رو زدم و کمی عقب ایستادم. لحظاتی بعد صدای پسر بزرگ عمو پیچید تو گوشم. کیه؟ مکسی کردم و گفتم هما. بدون اینکه در رو باز کنه فریاد زد بابا بیا هما. بعدم آیفونو گذاشت. کلافه پا به زمین کوبیدم و فوشی نثارش کردم. کمی بعد صدای قدمای بلندی به گوشم رسید و در خونه باز شد و چشمم به عمو محمود افتاد. لب باز کردم که سلام کنم اما با سیلی محکمی که به صورتم خورد حرف تو دهنم ماسید و با بهت و ناباوری خیره شدم به عمو که از شدت خشم قرمز شده بود. عمو محمود مچ دستمو گرفت و منو کشون تو حیاط و درو محکم بست. بعدم با خشم رو کرد به پسرش و گفت برو تو. تا من دارم با این دختر حرف میزنم کسی حق نداره بیا تو این حیاط. ساسان چشم میگفت و به سمت ساختمون رفت. صورتم گزگز میکرد و اشک تو چشمم حلقه زده بود. هیچ وقت عمو محمود رو اونقدر خشمگین و عصبانی ندیده بودم. نمیخواستم گریه کنم. من از بچگی کتک خورده بودم. ناسزا شنیده بودم. تحقیر شده بودم. اما گریه نه. هیچ وقت گریه نمیکردم. ولی دروغ چرا؟ سیلی عمو محمود خیلی درد داشت. قلبم داشت آتیش میگرفت. حالا که فهمیده بودم تو تمام اون سالها بیگناه حرف شنیدم دیگه نمیتونستم حرف زورشون رو تحمل کنم. واسه همین عصبانی و پرکینه نگاهی به عمو انداختم و گفتم یتیم گیر آوردی خانمو. واسه چی دست رو بلند میکنی؟ واسه اینکه رفتم دنبال حقیقت زندگیم؟ چون نخواستم مادر خودخواهت منو ناپاک بدونه؟ چون خسته شده بودم از نون با منت خوردن؟ واسه چی میزنی عمو؟ تو مگه عموی من نیستی؟ چرا به جای زدن پشتمو نگرفتی؟ چرا تو تموم این سالها وقتی مادرت ظرف غذای منو نجس میدونست و ظرف و لباسم رو از همه سوا میکرد یه بار صدا در نیومدم و یه نمونه 4 روز غیبم زده غیرتت به جوش اومده؟ این همه سال با خفت و خاری زندگی کردم غیرتت به جوش نیومد؟ عمو محمود که انگار پشیمون شده بود از سندیش دستی به صورتم کشید و زمزمه کرد ببخش شما عصبانی بودم. بعدم لبه یه باغچه نشست و ادامه داد حق بده بهم هما. بلند شدی بی خبر از خونه زدی بیرون. نگفتی اون زن بیچاره بدون تو توی اون خونه چی کار میتونه بکنه؟ فکر نکردی لااقل بعد از رسیدنت به مقصد یه زنگ بزنی به ما خبر بدی بریم بهش سر بزنیم؟ زن بیچاره 2 روز تمام روی اون تخت افتاده بود. 2 روز نه آب خورده بود نه غذا. تو چنان وضعیتی پیداش کردیم که دل دشمنش هم آب میشد از دیدنش. اگر اون پسر جوون بهمون خبر نداده بود که تو رفتی شیراز معلوم نبود چی به سر مادرم میومد. با کنجکاوی گفتم پسر جوون؟ کدوم پسر جوون؟ چه میدونم. یکی زنگ زد به محل کارم. گفت دختر برادرت رفته شیراز. میخواست ببینه تو کجا رفتی. من اول باورم نشد چون میدونستم با کسی در ارتباط نیستی.
بعدش اما نگران شدم و رفتم خونه خانم جون. به خدا که اگر چند ساعت دیرتر رسیده بودم سن بیچاره جون میداد. الانم بیمارستان بستریه. ببین بابی فکری چی کار کردی؟ مگه من به تو نگفتم خودم کمکت میکنم؟ چرا بدون اینکه بهم بگی پا شدی رفتی شهر غریب؟ نگفتی هزار جور بلا سرت میاد؟ نگفتی ممکنه یه آدم ناتو بخوره به پستت و بدبختت کنه؟ فکرم پی جمیل بود. تنها کسی که میدونست من رفتم شیراز اون بود. ولی اون شماره عمو رو از کجا آورده بود؟ اصلا چرا به اون خبر داده بود؟ از شکم بی دلیل نبود. این مرد ربطی به گذشته من داشت و میشک اگر باز باهاش سر ناسازگاری میذاشتم هیچی دستگیرم نمیشد. من داشتم بیخبر از آینده‌ای که نمیدونستم چه خوابایی واسم دیده واسه جمیل نقشه میکشیدم. باید بهش نزدیک میشدم. باید جوری وانمود میکردم انگار که منم دارم بهش علاقه‌مند میشم. باید میفهمیدم این مرد چطور یه دفعه وسط زندگی من ثبت شده. عمو محمود کلافه گفت نه، اینطور که معلومه من دارم آب تو هاون میکوبم. معلوم نیست حواست کجاست. من میخواستم برم بیمارستان. دیشب تا صبح راضیه پیشش بوده. باید با هم بریم تا تو رو هم ببینه و از نگرانی در بیاد. پوزخندی زدم و گفتم شوخی میکنید؟ مادر شما آرزوش سر به تن من نباشه. بعد الان نگران من بشه. به خدا که تا همین الانشم 1000 بار دعا کرده من جایی سر به نیست شده باشم و دیگه بر نگردم. اما اخ میکرد. حرف بی خود نزن هما. خودت میدونی خانم جون زن تندیه. دخترای خودش رو هم نمیتونه تحمل کنه. چه برسه به نویی که مادرش رو با استوبانی مرگ پسرش میدونه. با اکراه از جا بلند شدم و گفتم هرچی که هست من نمیام بیمارستانم. من میدونم شما هم میدونید که مادرتون چشم دیدن منو نداره. الانم من رفتم دنبال گذشتم. الان همونقدر که مطمئنم الا روزه مطمئنم که من ناپاک نبودم. بین پدر و مادر من اتفاقاتی افتاده که باعث شده پدرم به هانیه شک کنه. اون داستان عشق دو طرفه‌ای که واسه شما تعریف کرده بودم همش دروغ بود. هانیه هیچ وقت عاشق پدرم نبوده. برادر شما با دوز و کلک مادرم رو عقد کرده و بعد به دروغ بهش گفته من مردم. یکی هم این وسط به دروغ به پدرم گفته هانیه فوت شده. پدرم که مشخصه چرا به هانیه دروغ گفته. با وجود اینکه شک داشته من دختر خودشم، بازم واسه دق دادن هانیه و سر چشم گرفتن ازش منو برداشته آورده اینجا، جایی که میدونسته هیچ کسی چشم دیدنمو نداره. میدونی چیه عمو؟ قبل از فهمیدن حقیقت همیشه دلم واسه بابا میسوخت. خیال میکردم گیر کرده بوده بین زندگیش با سارا و مراقبت از من. اما الان نه. الان نه تنها دلم واسش نمیسوزه، بلکه اگر زنده بود دیگه تو روش نگاه هم نمیکردم. اینا رو گفتم و کیفمو روی شونم مرتب کردم و گفتم الانم اگر کلید خونه خانم جونو میدید من برم اونجا. اگرم نمیدید بگید من یه فکری واسه خودم بکنم. عمو محمود نگام کرد و گفت مطمئنی نمیای بیمارستان؟ سری تکون دادم. نه نمیام. نه خانم جون از دیدن من خوشحال میشه، نه من حوصله دیدن اخم و تخمشو دارم. عمو محمود رفت داخل و با دست کلیدش اومد بیرون و کلید رو از اون جدا کرد و بهم داد و گفت شب میگم یکی از برادرات بیاد پیشت. درست نیست شب تو اون خونه تنها بمونی. سری تکون دادم و ازش خداحافظی کردم و خواستم از خونش بزنم بیرون که صدام زد. هما. ایستادم اما برنگشتم عقب. ببخش، عصبانی بودم عمو. نفهمیدم چی کار کردم. بغض کردم و نفس عمیقی کشیدم تا گرگم نگیره. عمو محمود مرد بدی نبود. گاهی نیمچه محبتی بهم میکرد. مهمتر از همه این که درس خوندنم و مدیون اون بودم. اما هیچ وقت عین یه عموی واقعی پشتم در نیومده بود. ولی خب منم نمیتونستم انتظاری از کسی داشته باشم. زندگی تباه شده من همه زیر سر پدرم بود. نفس عمیقی کشیدم و گفتم مهم نیستم. فعلا خداحافظ. از خونه‌شون بیرون زدم و به سمت خونه خانم جون رفتم. به امن نزدیک محل کار جمیل از ماشین پیاده شدم. میخواستم با این مرد مرموز از در دوستی وارد شم، بلکه سر نخی به دستم برسه. اما خبر نداشتم که قراره. از گوشه یه چشم نگاهی به مغازش انداختم. پشت میزی نشسته بود و داشت با مرد جوانی حرف میزد. تو دلم گفتم عجب، من بالاخره اینو در حال کار کردن دیدم. کمی همونجا پرسه زدم و وقتی متوجه شدم منو دیده قدممو تند کردم و به سمت خونه رفتم. اما حواسم بود که از مغازش بیرون زد و پشت سرم راه افتاد. فاصلش که با هم کم شد با شیطنت گفت هما خانوم، اگه دعوا نمی‌کنی افتخار بده یه صبونه در خدمتت باشم. نمیخواستم زود وا بدم. میترسیدم شک کنه. واسه همین با بی‌تفاوتی گفتم عادت به خوردن صبونه ندارم.
بستنی چی؟ کیک. اصلا بریم کافه. بریم یک کیک و چایی بخوریم. پوزخندی زدم و گفتم شما شاگرد اون مغازه‌اید یا صاحبشید که هر وقت دلتون میخواد کارو ول میکنید و میزنید بیرون. با 2 قدم خودش رو به هم رسوند و گفت از بس خاطر شما عزیز خانم توپ و تشر صاحب کارمو به جون میخرم. سکوتم رو که دید دوباره گفت چی شد؟ میای بریم کافه؟ مکسی کردم و گفتم اتفاقا خودم میخواستم برم یه جایی صبحونه بخورم. اما بعد پشیمون شدم. حالا اما اگر زیاد حرف نمیزنی میتونی همراه هم بیای. با خنده چشمی گفت و کلیدشو تو دسته چرخوند و دنبالم راه افتاد. اما مگه میتونست جلوی وراچیشو بگیره؟ کلا پر حرف بود. اینو تو همون چند تا دیدار فهمیده بودم. شیراز رفتی شب کجا میموندی؟ سختت نبود تنهایی؟ این هانیه که چپ و راست در موردش به من میگی کی بود؟ کلافه گفتم کله پاچه خوردی سر صبحی؟ 2 دقیقه نمیتونی ساکت بمونی؟ دست خودم نبود. اصلا بلد نبودم چطور باید با یه مرد جوان برخورد کنم. از بچگی نه محبتی دیده بودم نه به کسی محبت کرده بودم که بلد باشم. جمیل اما بی تفاوت نسبت به تندی من گفت باشه هما خانم، فهمیدی دل منو بردی، فعلا بتازون، نوبت منم میشه. بی توجه بهش به کافه‌ای که 1-2 خیابون از خونمون بالاتر بود رفتم. جمیلم پشت سرم اومد و با سرخوشی نگاهی به اطراف کافه انداخت و پشت میز دنجی نشست تا گارسون سفارشمونو بیاره. سعی کردم سر حرفو باهاش باز کنم. خانوادت اینجان؟ نیم نگاهی به هم انداخت. نه، من تنهام اینجا. با یکی از دوستای قدیمیم یه خونه گرفتیم، همینجا کار میکنیم. با طعنه گفتم یعنی شهر خودتون کار نبود که پا شدی اومدی اینجا؟ مکسی کرد و گفت خانوادم تو روستا زندگی میکنه. منم دیگه نتونستم محیط اونجا رو تحمل کنم. گفتم روستاهای اطراف همین شهر انگار گیج شده بود. خیلی خوب میفهمیدم داره تو ذهنش داستان میسازه. نه، سمت خوزستان. با تعجب گفتم اما تو که گفته بودی عرب نیستی. خندید و گفت بازجویی میکنی دختر؟ مگه هر که خوزستانی عربه؟ اینا رو ول کن، از خودت بگو. شیراز چی کار داشتی که سر منو کوبیدی به طاق و در رفتی؟ اگه بدونی بعد از رفتنت اون راننده تاکسی‌ها چی کارم کردن؟ به هر کی گفتم سوارم کن اون ماشین رو تعقیب کن 4 تا درشت بارم کرد. تهش مجبور شدم تا صبح روی صندلی خشک بخوابم. پوزخندی زدم و گفتم حقت بود، این عاقبت فضولی زیاده. ابروی بالا انداخت و با شیطنت گفت نه، انگار هنوز شمشیر تو سفت و سخت نگه داشتی. گارسون که سفارشمون آورد جمیل ساکت شد. بعد از رفتنش خودمو مشغول خوردن کیکم کردم. جمیل اما انگار که نمیتونست ساکت بمونه دوباره گفت نگفتی هانیه کیه؟ با خونسردی گفتم مادرم. 17 سال قبل ترکم کرده. دارم دنبالش میگردم. رفته بودم شیراز دنبال یه آدرس و نشونی. ای بابا چه غم انگیز. چیزی هم دستگیرت شد؟ شونه‌ای بالا انداختم. نه، چیز خاصی نفهمیدم. فقط میدونم برخلاف تصورم مادرم به احتمال زیاد زنده است و اهواز زندگی میکنه تو محله‌ای به اسم کیان آباد. جمال هانی گفت و به فکر فرو رفت. لحظه به لحظه داشتم مطمئن‌تر میشدم که این مرد ربطی به گذشته من داره. فقط نمیفهمیدم هدفش از نزدیک شدن به من چیه. باید کمی ملایم‌تر باهاش برخورد میکردم بلکه بفهمم قصد و نیتش رو. سکوت جمیل که طولانی شد دستی جلوی چشماش تکون دادم و گفتم کجا غرق شدی؟ تکونی خورد و لبخندی زد. ببخشید، من دیگه باید برم. زیاد از مغازه دور بمونم میترسم صاحب کارم پرتم کنه بیرون. سری تکون دادم و خداحافظی کردم. جمیل به سمت صندوق رفت و هزینه کیک و چای من و نوشیدنی خودش که حتی لب بهش نزده بود و داد و غرق در فکر از کافه بیرون زد. معلوم بود این مرد از طرف هر کی که اومده آدم ناشی و کارنابلدیه. وقتی بهش گفتم میدونم که مادرم اهواز زندگی میکنه به وضوح به هم ریخت. انگار انتظار نداشت من از محل زندگی مادرم با خبر باشم. از نظر خودم تا زمانی که معمای این مرد رو حل نمی‌کردم رفتنم به اهواز بیفایده بود. مخصوصاً که آدرس دقیقی هم از محل زندگی مادرم نداشتم. جز اسم یه محله که معلوم نبود وسعتش چقدره. 3 روز تو خونه تنها بودم. البته آخر شب‌ها به سفارش عمو محمود امیر واسه خواب می اومد و صبح اول وقت میرفت سر کار. خبر داشتم که خانم جون منتقل شده به بخش و قراره به زودی مرخص بشه. همه رو مقصر حال بد مادرشون میدونستن. انگار نه انگار که خودشون ماه به ماه به اون پیرزن سر نمیزدن. اون روزا هر کسی طعنه‌ای بهم میزد و منم به اجبار سکوت میکردم.
فکرم درگیر مسائل مهمتری بود و دلم نمیخواست باهاشون بحث کنم. چون تنها جایی که برای موندن داشتم خونه خانم جون بود. میترسیدم خانم جون بعد از ترخیص راضی نشه تو خونش بمونم و بی سرپناه بشم. تو اون مدت یه بار دیگه جمیلو دیده بودم. نمیخواستم دستم رو بشه. واسه همین دیگه در مورد گذشتم باهاش حرف نمیزدم. میخواستم کم کم بهش نزدیک بشم و سعی کنم رابطه عاطفی باهاش برقرار کنم. هرچند تو این کار ناشی بودم، اما به هر حال دختر بودم و این سری غرایز طبیعی تو این مسیر کمکم میکرد. روز 4 بود که خانم جون ترخیص شد. عمه خبر فرستاده بود که خودش نهار درست میکنه و میاره خونه. منم از صبح از سر بیکاری کل خونه رو تمیز کرده بودم تا خانم جون نتونه بهونه‌ای بیاره. در نبودشم کل خونه رو گشته بودم. از اتاق و کمودا گرفته تا هر پشت فصلی که پیدا میکردم، به امید اینکه ردی از گذشته پیدا کنم. اما هیچ چیزی پیدا نکرده بودم. خانم جون با اخمایی در هم برگشت خونه. چشمش که به من افتاد صداشو بالا برد و رو به عمو محمود گفت: این دختر چرا هنوز اینجاست؟ مگه نگفتم نمیخوام ریختشو ببینم؟ مادرش زد پسرم و جوون مر کرد، خودشم میخواد منو دق بده. دست به سینه با حرص گفتم: اگه حقیقت زندگی پدرمو میدونی و اینا رو میگی که حرفی باهات ندارم، اما اگر نمیدونی اینو بدون که پسرت به مادر من دست درازی کرده. مادرم برخلاف میلش ازش آبستن شده و بعدم اونو به امان خدا ول کرده و اومده اینجا. اگر هوا و هوس پسرت نبود من الان آوارگی این خونه و اون خونه نبودم. عمو محمود با دلخوری رو کرد بهم. بسته هما، بسته. بفهم چی میگی؟ مگه نمیبینی خانم جون حالش خوب نیست؟ میخوای سکتش بدی؟ بی توجه به داد و بیداد خانم جون کیفمو برداشتم و بعد از پوشیدن یه مانتو دم دستی از خونه بیرون زدم. عمه چند باری صدام زد، اما واقعا حوصله موندن نداشتم. ترجیح میدادم زمانی برگردم که خانم جون خواب باشه تا کمتر تأخیر بشم و حرفش نبم. اون روز چند ساعتی تو پارک نزدیک خونه پرسه زدم و با غروب آفتاب برگشتم خونه. وارد سالن که شدم، اما تو تاریک و روشنی سالن چشمم به زن بابام افتاد. عجیب بود حضورش تو خونه خانم جون. خیلی وقت بود خودشو از این خانواده جدا کرده بود. فقط هر اسگاهی پسراش واسه عیدیدنی چیزی می اومدن. حالا که حقیقت ماجرا رو فهمیده بودم، دلم واسه اونم میسوخت. زن بیچاره‌ای که شوهرش رو به هوا و هوس فروخته بود. زن بابام زن قشنگی بود. چشمای عسلی رنگی داشت. یادم بچه ترکه بودم، عاشق چاله لپش موقع خندیدنش بودم. جواب سلامش رو آهسته دادم و خواستم به سمت اتاقم برم که صدام زد: هما، بیا بشین. با تردید جلو رفتم. بعدم نمی اومد باهاش حرف بزنم. بالاخره اون زن بابام بود و شاید چیزایی میدونست. روبروش نشستم و گفتم: سابقه نداشت بیاید اینجا. تعجب کردم از دیدنتون. زنم و عمه‌هات خسته بودن. چند روز تو بیمارستان پیش مادر بزرگت مونده بودن. گفتم برن استراحت کنن، امشب من کنارش میمونم. سکوت بینمون با تک سرفه اون شکست. رفته بودی شیراز؟ بله، یه آرومی گفتم. خودش رو جلو کشید و با کنجکاوی گفت: چی فهمیدی؟ از گذشته مجید و هانیه چی فهمیدی؟ با تعجب گفتم: شما مگه خبر ندارید؟ وقتی بابا مادرم رو ول کرد و برگشت مگه به شما چیزی نگفته بود؟ آهی کشید و گفت: پدرت مرد توداری بود. کم پیش می اومد پای حرف هم دیگه بشینی. راستش من از همون سال اولی که هانیه رو عقد کرد فهمیده بودم مجید دیگه اون مجید همیشگی نیست. بیشتر از قبل ما رو تنها میذاشت. کمتر محبت میکرد. بیشتر دعوا را مینداخت. انگار منتظر بهونه بود تا به قهر از خونه بره. فهمیده بودم. حس زنانم اشتباه نمیکرد. مجید عاشق زن دیگه ای شده بود. حتی 1-2 بار از دهنش در رفت و منو هانیه خطاب کرد. بعد سری حرفشو خورد و بحثو عوض کرد. میدونی هما، من همیشه ازت بیزار بودم. از تو، از مادرت، از شمایی که زندگیمو ازم گرفتید. بیزار بودم از زنی که حتی بعد از مرگشم سایش رو زندگیم بود. مجید عاشق مادرت بود. اینو من خیلی خوب میدونستم. عاشق اون و بعدها عاشق تو. تویی که روزای اول تولدت فکر میکرد دختر خودش نیستی. حتی نگاتم نمیکرد. اونقدر نسبت بهت بی‌مهر بود که من شک نداشتم تو دختر مجید نیستی. مجید حتی بعدها که نشونه روی دستت رو دید هم نتونست کامل باور کنه که تو دختر خودش باشی. نمیدونم بین اون و هانیه چی گذشته بود، اما هرچی که بود زندگی منو جهنم کرده بود. دلم میخواست تموم رد و نشونایی که از اون زن تو خونم بود رو از بین ببرم. بزرگترین نشونه هانیه اما تو بودی. تویی که عجیب داشتی شبیه مادرت میشدی. هانیه فقط کمی از تو چاق‌تر بود. با تعجب گفتم:
مگه شما هانیه رو دیده بودید؟ یهو دست پاچه شد و گفت خودشو که نه، عکسشو تو جیب مجید دیده بودم. امشب اومدم اینجا تا ببینم چی از مادرت فهمیدی. میخوام بدونم اون زن چی داشت که مجید ترجیحش داد به زن و 2 پسرش. شب آخری که پدرت زنده بود تو نامه‌ای که معلوم نشد از کجا اومده و کجا نیست و نابود شد چی نوشته بود که مجید دق کرد و من و بچه‌هام بی سرپناه شدیم. اش نشست روی گونم. دلم میخواست بغلش کنم. حس همدردی عمیقی داشتم باهاش، اما جلوی خودم رو گرفتم و مختصر هر چیزی که فهمیده بودم رو بهش گفتم. با غصه نگام کرد و گفت از اون نامه چیزی نفهمیدی؟ نامه‌ای که یه عمره شده کابوس شبانه روزم. نه، نمیدونم چرا به دروغ بهش گفتن هانیه فوت شده و نمیدونم تو اون نامه چی بوده که باعث فوت پدرم شده. اما هانیه هیچ وقت به پدرم نارو نزده. به این لااقل مطمئنم. حتی اگر هیچ وقت پیداش نکنم خیالم راحته که پاکی مادرم لااقل واسه خودم ثابت شده. اینکه دیگران چه فکری در موردش میکننم اصلا دیگه واسم مهم نیست. زن بابام از جا بلند شد. از تو کیف دستیش کیسه‌ای پارچه‌ای بیرون آورد و به سمتم گرفت. با تعجب گفتم این چیه؟ آهی کشید و گفت طلاهای مادرته. مجید داده بود به من. یه پلاک اسمم بود به اسم خودت که مجید برات خریده بود. اما اون گم و گور شده بود. جز اون باقی طلاهای بچگی خودت و مادرت تو این کیسه است. ازش گرفتم و تشکر کردم. از لحاظ مادی به اون طلاها نیاز داشتم. نیم نگاهی بهشون انداختم و گفتم پلاک اسمم گم شده. کی؟ نمیدونم. یه پلاک بزرگ بود. قبل از فوت پدرت همیشه با زنجیر کوتاهی تو گردنت بود. پدرت که فوت شد معلوم نشد اون پلاک رو کجا گم و گور کردی. سری تکون دادم و ازش تشکر کردم. اون پلاک پیش خانم جون بود. یعنی تو بچگی خانم جون اون پلاک رو ازم دزدیده بود. نمیدونم قصدش از برداشتن اون پلاک چی بوده. رفتم تو اتاقم و کیسه رو باز کردم. طلای زیادی نبود. یه گردنبند ظریف، 3 تا انگشتر و 3 تا علنگو که مشخص بود مال مادرم بوده. یه پلاک کوچیک با زنجیرش و 3 تا علنگوی ظریف هم مال من بود. کم بود، اما واسه منی که هیچی نداشتم غنیمت بود. طلاها رو تو کیفم مخفی کردم. فردای اون روز با جمیل وعده داشتم. صبح که بیدار شدم دیدم سارا داره صبحونه حاضر میکنه. تو درگاه آشپزخونه ایستادم و خیره شدم بهش. واسه لحظه‌ای حسرت خوردم که چرا این زن مادر واقعی من نیست. سارا زن بدی نبود. یعنی درسته در حق من بدی کرده بود، اما ذاتاً آدم بدی نبود. رو پسرا خیلی حساس بود و با وجود اینکه پدرم در حقش خیلی بد کرده بود بازم مشخص بود دوستش داره. وگرنه کم خواستگار نداشت بعد از فوت پدرم. اما ترجیح داده بود بشینه و بچه‌هاشو بزرگ کنه و وفادار بمونه به روح مردی که هیچ وفایی بهش نکرده بود. سرفه‌ای کردم تا سارا متوجه حضورم بشه. به سمتم برگشت و با دیدن سر و تیپم که لباس بیرونی تنم بود گفت میری بیرون؟ سر تکون دادم. آخرین ظرفو تو سینی گذاشت و گفت باید یه فکری واسه پرستار خانم جون بکنی. تو که نیستی. هیچ کسی هم نمیتونه از زندگیش بزنه و مدام اینجا باشه. منم ظهر باید برگردم خونه. باید برم واسه بچه‌ها غذا درست کنم. تو هم هر جا هستی تا ظهر خودتو برسون. چشمی گفتم و خواستم برم که ناخودآگاه از دهنم در رفت و گفتم حلالشون کردی؟ با تعجب نگام کرد. کی رو؟ سمسمه کردم مجید و هانیه رو. بعد از سکوتی طولانی گفت آره، مجید پدر بچه‌هام بود. هانیه هم یه زن بی پناه بود که وقتی به عقد پدرت در اومده بود نمیدونست پدرت زن داره. با تعجب گفتم واقعاً هانیه نمیدونسته؟ شونه‌ای بالا انداخت. یه بار مجید همچین حرفی زد. بحثمون شده بود. من گفتم تو عاشق یه زن خونه خراب کن شده بودی. اونم گفت هانیه تا 2 ماه بعد از عقدشون نمیدونسته مجید زن داره. بعد از 2 ماه خود مجید از دهنش در میره و بهش میگه شاید تا دیشب مادر تو از ته دل حلال نکرده بودم. اما وقتی فهمیدم اون تو این ماجرا مقصر نبوده و خودشم کم زجر نکشیده از ته دل بخشیدمش. لبخندی زدم و گفتم ازت ممنونم. بابت تمام روزایی که ازم مراقبت کردیم ازت ممنونم. چشماش تر شد و گفت ولی نتونستم پیش خودم نگهت دارم. چهرت منو یاد مادرت مینداخت. هر بار نگات میکردم حس میکردم دارم به رقیبم نگاه میکنم. اما الان فهمیدم مادرت هیچ وقت رقیب من نبوده. بعد از سکوتی کوتاه سارا سینی صبحونه رو برداشت و آهسته ازم خداحافظی کرد و به سمت اتاق خانم جون رفت. با خودم فکر کردم اگر پدرم زنده بود و میفهمید هوا و هوسش چی به سر زنای زندگیش آورده چی کار میکرد؟ یکی رو آواره و افسرده رها کرد و دیگری رو تنها و دل شکسته. با غصه به سمت محلی که وعده داشتم با جمیل رفتم.
از دور که دیدمش دستی براش بلند کردم و به سمتش رفتم. نمیدونستم چطور زیر زبونشو بکشم. هرچقدر دست با چلفتی و بی عرضه بود، در عوضش دهنش به شدت قرص بود و هیچ جور نم پس نمیداد. نزدیکش که شدم به سختی لبخندی زدم و بهش سلام کردم. کنارم نشست و گفت چطوری؟ چه خبر؟ ناراحت به نظر میای. شونه بالا انداختم. خوبم. یکم دلم گرفته. کاش میتونستم با خیال راحت یه سفر برم. جمیل مکسی کرد. هما، اگه من ازت بخوام با هم نامزد کنیم چی جوابمو میدی؟ با تعجب گفتم چی؟ نامزد کنیم؟ تو همین چند تا دیدار یه ساعته به این نتیجه رسیدی که نامزد کنیم؟ دست باچه شد و گفت خب آخه من تو رو از خیلی قبل‌تر میشناسم. بارها و بارها روبروی مدرسه و زمانی که از در مغازم رد میشدی دیده بودمت. رفتار و اخلاق تو میدیدم. سنگین بودن تو، خانوم بودن تو. خانوادت هم که اینجا همه میشناسن و همه به خوبی ازشون یاد میکنن. در ضمن یه سری شناخته هست که طرفین باید حتما زیر یه سقف برن و بعد از ازدواج مشخص میشه. الان همین که میدونم دختر خوبی هستی و سرت به کار خودته و اهل رفیق شدن با این و اونو، اینجور مسائل نیستی برام کافیه تا برای نامزدی پا پیش بذارم. الان جواب تو اما مهمه. میخوام بدونم به اون درجه از شناخت رسیدی که به هم جواب مثبت بدی تا با خانواده بیایم. در حالی که از پیشنهادش جا خورده بودم گفتم نمیدونم، باید فکر کنم. حقیقتش حرفش وسوسم کرده بود. درسته من هیچ ازش خوشم نمی اومد و هرگز راضی نمی شدم باهاش ازدواج کنم. اما وقتی حرف از اومدن خانواده‌اش زد با خودم گفتم شاید ردی از گذشته من تو خانواده جمیل باشه. واسه همین بعد از مکث کوتاهی گفتم خودت میری دنبال خانواده‌ات؟ سری تکون داد. آره، یه سر باید برم خوزستان. اگه تو راضی باشی میرم و با خانواده‌ام برمیگردم. با کنجکاوی گفتم خانواده‌ات دقیقاً کجا زندگی میکنن؟ انگار از دهنش پرید که یهو گفت مرکز استانه. اهواز. خودشم فهمید چه خبطی کرده، چون سری حرفشو عوض کرد و گفت البته تو روستاهای اهواز زندگی میکنن. منتها خواهرم اهواز دانشگاه میره. یه اتاق براش گرفتن. وقتایی که بخوان دکتر برن میرن اونجا میمونن. الان 2 روز رفتن اونجا. آهانی گفتم و دیگه بحثو کش ندادم. نمیخواستم بفهمه بهش شک دارم، چون اگر میفهمید دیگه دستم به جایی بند نبود. جمیل دوباره با اصرار گفت بیایم خواستگاری هما. به خدا قول میدم پشیمون نشی. خواهش میکنم این فرصتو به من و خودت بده. کمی فکر کردم. به عقل ناقص خودم دیر یا زود باید رابطه‌مو کمی با این مرد مشکوک جدی‌تر میکردم تا سر از کارش در میآوردم. برای همین دلو زدم به دریا و گفتم آره میتونی بیای. با تعجب نگام کرد و گفت واقعا بیام؟ بی‌حوصله از جا بلند شدم و گفتم آره بیا. شماره خونه رو که داری. 2 روز قبل از اومدنت خبر بده به مادر بزرگ و عموم بگم. هیجان زده گفت داری میری؟ نمیخواستم برم خونه، اما واقعا حوصله حرف زدن با این آدمو نداشتم. واسه همین سری تکون دادم و گفتم آره مادر بزرگم تنهاست، باید برم. اصرار کرد برای رسوندنم تا در خونه. منم در و همسایه رو بهونه کردم و نذاشتم بیاد و راهمو به سمت خونه کش کردم. از دیدش که دور شدم و مطمئن شدم داره میره سمت مغازش، مسیرمو تغییر دادم و به سمت پارک سر کوچه رفتم. تا نزدیکای ظهر همونجا نشستم و فکر کردم. نمیدونستم چطور باید بفهمم مادرم زنده است یا چطور بفهمم کجا زندگی میکنه. هیچ کسی تو این مسیر کمکم نمیکرد و نمیدونستم چطور باید به جواب سوالاتم برسم. ظهر که رسیدم خونه انتظار داشتم سارا رو ببینم، اما رفته بود و امیر اومده بود. با دیدن من دستی به رو سریم کشید و موهامو به هم ریخت. یاغی شدی آبجی. هر وقت دلت میخواد میری، هر وقت دلت میخواد برمیگردی. نمیگی یه داداشی داری که رگ غیرتش واد میکنه؟ به شوخی بی‌مزه‌اش لبخند کمجونی زدم و با طعنه گفتم خان داداش، خیلی قبل‌تر باید رگ غیرتت واد میکرد. الان دیگه بزرگ شدم و از پس خودم برمیام. دلخور کنارم نشست و گفت چرا با همه سر جنگ داری هما؟ چرا فکر میکنی تو سرنوشت و گذشته تو ماها مقصر بودیم؟ از وقتی از شیراز برگشتی یکی دیگه شدی. چرا غریبه شدی هما؟ هان چرا؟ پوزخندی زدم. مگه تا حالا واسه شما غریبه نبودم داداش؟ مگه تا امروز برای شما خواهر بودم که بعد این باشم؟ مگه وقتی ردی از مادرم پیدا کردم عین یه غریبه خودتو نکشیدی کنار؟ پس چرا ازم گله میکنی؟ من همون جوری باهاتون رفتار کردم که با هم رفتار کردید. امیر نفس عمیقی کشید. گوش کن به من هما. تو زیاد یادت نیست، اما من درد و رنج مادرم و یادمه. سارا مادر منه.
اونا امین تنها کسایی هستن که من تو این دنیا حاضرم براشون هر کاری بکنم. نمیگم تو غریبی، تو هم خواهرمی، اما قبول کن نوع زندگی ما باعث شده اصلا فاصله بگیریم. منم اشتباه کردم که گفتم کمکت نمیکنم. باور کن بعد از رفتنت وقتی به مادرم گفتم دست رد به سینه زدم و درخواست کمکت رو رد کردم، بحث بدی باهام کرد. گفت باید کمکت میکردم. راستش انتظار نداشتم این حرفا رو از مادرم بشنوم. یه تلاش کرده بود ما رو از تو دور نگه داره. رابطه‌اش رو با همه محدود کرد تا ما کمتر با تو برخورد داشته باشیم. حالا اما ازم میخواست بهت کمک کنم تا راز گذشته بابا و اون زن رو بفهمی. رو ما ازش برگردوندم و گفتم دیگه کسی نمیتونه بهم کمک کنه. الان تنها چیزی که میخوام بدونم اینه که مادرم زنده است یا نه. اگر زنده است کجاست؟ میخوام بدونم اون آلبوم رو کی واسم فرستاده. کیه که میدونه مادر من زنده است و میخواد منو بهش برسونه اما هیچ کمک دیگه‌ای هم بهم نمیکنه. امیر کمی فکر کرد. اسم و فامیل مادرتو داری دیگه، درسته؟ سری به نشونه تایید تکون دادم که امیر با تردید ادامه داد. شاید بشه از طریق اسم و فامیلش پیداش کرد. بالاخره داره تو این مملکت زندگی میکنه. بذار من فردا که رفتم سر کار از بازاریای توی پاساژ و چند تا مشتری ثابتی که دارم پرس‌وجو میکنم. ببینم میشه از روی یه اسم به اطلاعات اون شخص رسید یا نه. نور امیدی تو دلم روشن شد. دعا میکردم نیازی به جمیل پیدا نکنم و خودم بتونم ردی از مادرم پیدا کنم. واسه همین عصر همون روز به جمیل زنگ زدم و ازش خواستم چند روزی دست نگه داره. مریض احوال بودن خانم جون رو بهونه کردم و ازش خواستم 10 روز بهم زمان بده. جمیل هم اگرچه خیلی پکر شد ولی قبول کرد مدتی بهم زمان بده تا هم کمی به خانم جون رسیدگی کنم، هم کمی به خودم برسم و از اون حال و روز در بیام. 3 روز از اون ماجرا گذشته بود و داشتم با پشت قاشق سوپ خانم جون رو له می‌کردم و بی حرف خوردش میدادم که زنگ در خونه به صدا در اومد. کاسه سوپ رو زمین گذاشتم و با عجله به سمت آیفون رفتم. امیر گفته بود از طریق یکی از بازاریا با کارمند ثبت احوال شهرمون آشنا شده و طرف بهش قول داده پیگیر کارش بشه. واسه همین دعا می‌کردم امیر پشت در باشه. صدای گرفتش رو که شنیدم آیفون رو سر جاش گذاشتم و به سمت در حیاط دویدم. در رو که باز کردم امیر با اخمایی در هم وارد شد و در جواب سلامم فقط سری تکون داد و جلوتر از من به سمت ساختمون رفت. پشت سرش رو افتادم و با کنجکاوی گفتم چی شده؟ چرا اخما تو همه؟ چیزی فهمیدی؟ روی مبل نشست و گفت یه لیوان آب بهم بده. سری لیوان آب به دستش دادم و جلوش نشستم. امیر یه نفس آب خورد و بعد از مکث کوتاهی گفتی مادرت چه سالی دوستشو توی خانه سالمندان دیده؟ 7-8 سال پیش. چطور مگه؟ چقدر به حرف این دوست مادرت اعتقاد داری؟ امکان داره بهت دروغ گفته باشه؟ با گیجی گفتم چرا باید دروغ بگه؟ از دروغ گفتن من چیزی نصیبش نمیشه آخه. امیر چنگی به موهاش زد و کلافه گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.